سلام دوستا، انشالله که جور و صحتمند باشین. دیگه کار بخیر امروز شروع شد. اتوبوس دیگه ما فقط اجازه داریم از داخل پارکینگ تا داخل تعمیرگاه اتوبوس بیاریم. که دیگه امروز یک فیلم گرفتم، والا دلم است که برم بخیر گواهینامه اتوبوسم بگیرم. در نظرم بعضی موقع رانندگی اتوبوسم بکنید تعطیلات فکر کنم بهتر است. دیگه اونو در تعمیرگاه کنه وازش کردم، با کنترل واز میشه. ولی داخل تعمیرگاه در قسمتی که الان ما میرم گروپ است، داخلش یعنی چقوریست. اگر بخوای خیلی باید مواظب باشی که لاستیکای اتوبوس در اونجا نره. در شرکت قبلی که کار میکردیم از پیش یک همکارای ما اتفاقا بسای بلندا اینجا داخل رفت دیگه بستر روز در خیلی دردسر دیگه بیرون آوردن دیگه. بوس هم داغون میشه دیگه، خیلی باید مواظب باشی. انشالله که جستا جور و صحتمند باشین دیگه.